شروع کنم میدونم که خیلی از دوستانی که همراه ما هستن اینجا کوچ هستن و طبیعتاً با واژه کوچینگ آشنا هستن. اما برای اینکه بتونیم یک همسویی مجدد در مورد این واژه با هم داشته باشیم، من کوچینگ رو خیلی ساده و کوتاه برای شما عزیزان تعریف میکنم که بتونیم در مورد تعریف این واژه با هم در یک مسیر باشیم. کوچینگ یک مشارکت مستمر و دائمی هستش بین کوچ و مراجع، از این جنس که در حقیقت در طی این مسیری که مراجع با کوچ همراه میشه، با طرز فکر و ذهنیتی که یک کوچ داره که او توانمنده و باور به توانمند بودن مراجع، باعث ایجاد تشکیل این ذهنیت استقلال و توانمندی برای خود مراجع هم میشه. کوچینگ یک فرایند پرسش محوره که فوکس و تمرکزش روی زمان حال و آینده است و عملاً ما به گذشته خیلی کاری نداریم. کوچینگ به ما کمک میکنه که ما بتونیم در طی این پروسه و فرایند موقعیت فعلیمون رو به سمتی سوق بدیم که بتونیم به بهترین نسخه خودمون تبدیل بشیم. حالا این بهترین نسخه برای هر کسی ممکنه یک تعریف ویژه‌ای داشته باشه. حالا اگر بخوام یک مثال خیلی ساده براتون بزنم، یه تنیسور خیلی معروفی هست که احتمالاً ممکنه خیلی از شما عزیزان بشناسینش، راجر فدرر، که خب اسطوره بود توی تنیس و همیشه کسب مقام‌های قهرمانی عالی داشت. در یک برهه‌ای از زندگی حرفه‌ایش دچار افت شدیدی میشه. وقتی که بررسی کردن دیدن که از نظر قدرت بدنی و تکنیک‌های فنی او هیچ مشکلی نداره، اما انگار چیزی که اینجا برای او داشت ایجاد مانع میکرد ذهنیت و باورهای محدود کننده او بود. خب در اینجا یک کوچ رو استخدام کرد به نام ایوان لیو که بهش کمک کرد بتونه این ذهنیت و باورهاشو در مورد رقابت تغییر بده و در حقیقت بهش کمک کرد که این رو ببینه، این دیدگاه تازه رو پیدا کنه که همیشه روش‌های قدیمی کمک نمی‌کنن که ما بتونیم دستاوردهای جدیدتری به دست بیاریم. انگار همزمان این داستان داره به ما اینو میگه در کنار اون قدرت بدنی و مهارت‌های فنی که این بازیکن تنیس داشت، چیزی فراتر از این میتونه او رو در صحنه رقابت توانمندتر نگه داره. اونم ذهنیت و قدرت استراتژیک و مدیریت احساساتش هستش. و کوچینگ اینجا به او کمک کرد که بتونه این ذهنیت رقابتش رو تغییر بده، از باورهای محدود کنندش عبور کنه و این موانع ذهنی که برای خودش ساخته رو کنار بذاره. حالا ممکنه اینجا سوال پیش بیاد که خب الان کوچینگ چه تفاوتی با روان درمانی، منتورینگ یا مشاوره کسب و کار داره؟ خب ممکنه که ما اینجا شباهت‌های زیادی ببینیم. این سوال خیلی از عزیزانی هستش که در حیطه روانشناسی و حتی مشاوره کسب و کار دارن فعالیت میکنن. من اگر اجازه بدید یک سناریویی رو برای شما تعریف میکنم و بعد با هم از منظر این سه رویکرد این سناریو رو بررسی میکنیم. تصور کنید یک فردی در یک موقعیت شغلی نسبتاً خوبی قرار گرفته. البته رضایت شغلیش خیلی بالا نیست و احساس مداوم و افکاری که داره اینه که نمیتونه توی زندگی و شغلش پیشرفت کنه. بارها تصمیم گرفته که از این فضای شغلی بیاد بیرون و کسب و کار خودش رو راه اندازی بکنه، اما هر بار که میخواسته این کار رو بکنه دچار تردید بوده و همین عامل باعث شده که عقب بمونه و به تعویق بندازه این تصمیماتش رو. افکاری که این فرد داره چیه؟ مثلا اگه شکست بخورم و همه چیزو از دست بدم چه اتفاقی میفته؟ و چرا همیشه احساس میکنم آماده نیستم؟ چرا احساس میکنم که توانایی من هیچ وقت کافی نیست؟ و انگار این باورها و افکار محدود کننده مانع از این میشه که او بتونه تصمیم بگیره و بره اقدام بکنه. حالا ما میخوایم این سناریو رو از منظر رواندرمانی، مشاوره کسب و کار و منتورینگ و کوچینگ بهش نگاه کنیم. ببینیم در رویکردهای مختلف چطوری وارد این موضوع میشن.
اگر این فرد به روان درمانگر مراجعه بکنه، طبیعتاً روان درمانگر وارد ریشه های ترس او میشه در گذشته. ممکنه او در کودکی در خانواده بزرگ شده که ترس از شکست رو به شدت به او القا کردن، به این واسطه که خانواده پیشنویس بی پرفکت یا کامل باش رو برای او خیلی بزرگ جلوه دادن و همزمان این فرد از این که شکست بخوره میترسه. یا امنیت شغلی بسیار ارزش بالایی توی این خانواده بوده و خیلی بهش تاکید می شده و همین امر سبب شده که او در ایجاد این تصمیم گیری و رفتن به سمتش دچار تعلل بشه. این از حوزه روان درمانی. اگر از حوزه مشاوره کسب و کار و منتورینگ بخوایم وارد این موضوع بشیم و به این موضوع نگاه کنیم چیه؟ حتما فردی که مشاور کسب و کاره یک بیزینس پلان برای او طراحی میکنه، یک سری پیشنهادات میده که باید بازار رو تحلیل بکنی و چقدر باید سرمایه داشته باشی، چطور باید اقدام بکنی و از دانش و تجربه خودش در حقیقت برای او راهکارهایی رو تحریزی میکنه و انگار عملا اینجا به او پیشنهاد میده که مثلا تو بیا اول توی این شغل کارمند باش، بعد برو به سمت کارآفرینی. و این هم از طریق مشاوره کسب و کار و منتورینگ که به این موضوع نگاه میشه. حالا ببینیم که اگر قرار باشه این فرد با این موضوع به سمت در حقیقت اون بچه صدا ضعیفه، اگر صدا خوب هستش برای من یک لطفاً بفرستید. مرسی ممنونم. خب حالا اگر این موضوع رو ما بخوایم از منظر کوچینگ بررسی کنیم، یعنی این فرد بیاد موضوعش رو پیش یک کوچ ببره. خب یکی از بزرگترین و ویژه ترین خصوصیاتی که کوچینگ داره حفظ فردیت اون آدمه. وقتی که ذهنیت و نحوه فکر کردن کوچ این هستش که باور به توانمندی مراجعه، یعنی اون فردیت فرد رو بهش اعتبار میده. در جلسات کوچینگ، کوچ این همراهی و مشارکت مستمرش از طریق اون فرایند پرسش محور به این صورته که با پرسش هایی که از اون فرد میپرسه به اون فرد رو دعوت میکنه به کشف و بررسی آن مانع درونی که شاید در دسترسش نیست. مثلا اگه نترسی چه کارهایی انجام میدی؟ چه چیزی باعث شده که تا حالا نری و اقدام نکنی؟ کدوم توانمندی تو داری دست کم میگیری که فکر میکنی نمیتونی موفق بشی؟ انگار اینجا با این فرایند پرسش محور کوچینگ داره به اون فرد کمک میکنه به جای اینکه فوکس و تمرکزش روی اون باورهای محدود کننده باشه، به این فکر کنه که چطور میتونه یک راهکار جدیدی پیدا کنه. اینکه چه مانعی از درون باعث میشه که اون نتونه این تصمیم رو عملی بکنه و همزمان این باعث ایجاد انگیزه در اون میشه که بیاد و یک اقدام عملی رو تعریف کنه. حالا ممکنه اینجا سوال پیش بیاد، خب مزیت کوچینگ الان اگر بخوای جمع بندی کنی نسبت به 2 تا رویکرد دیگه چیه؟ یکی از بزرگترین و اصلی ترین مزیت‌هاش اینه که ما تمرکز بر آینده و اقدام عملی داریم. آنچه که در گذشته اتفاق افتاده اگرچه ممکنه تاثیرگذار باشه اما تعیین کننده نیست. تعیین کننده آن چیزی است که در زمان حال داره بر من رخ میده که من باید با ایستادن و توجه کردن به اون راه‌های عملی آینده رو در حقیقت تحریزی کنم. موضوع خیلی مهمی که ما در کوچینگ میبینیم و در حقیقت جاش توی روان درمانی به نسبت روان درمانی و کلاً توی کسب و کار، مشاوره کسب و کار خالیه، این هستش که ما تو فرایند کوچینگ برای مراجع نسخه نمیپیچیم، چون اعتقاد داریم که اون فرد دارای یک فردیت و منحصر به فردی هست و توانمنده و میتونه راهکارها رو از درون خودش پیدا بکنه. پس الزاماً آنچه که برای من کار کرده حتما برای او کار نخواهد کرد. پس به همین علت ما او رو دعوت میکنیم که تو بیا ببین، در درون خودت بکاو که چه چیزی برای تو ایجاد مانع کرده. که بیت زیبای عطار نیشابوری میگه چون تو خود را پیش خود کردی نهان، پس به خود در خود طلب کن آنچه آن. تمام پاسخها درون ماست
و فقط لازمه که با پرسشگری قوی ما بتونیم اون نقطه کوره رو پیدا بکنیم که چی شده که انگار عمل کرده من اونطور که میخوام پیش نمیره. و در حقیقت کوچینگ وقتی که به ما کمک میکنه بتونیم خودمون اقدامهای عملی رو طرحریزی بکنیم و این باور کوچ به توانمندی ما روی نوع بودن ما و همزمان دوینگ ما داره اثر میذاره. این باعث میشه که ما خودآگاهیمون نسبت به خودمون بالاتر بره. بتونیم در تصمیم گیری هامون شفافیت بیشتری داشته باشیم. انگار زمانی که من در طی جلسه کوچینگ یک آگاهی در مورد خودم پیدا میکنم، این آگاهی رو میتونم با خودم ببرم تو همه حوزه‌های دیگه زندگیم هم ازش استفاده کنم. انگار این آگاهی یه بار مصرف نیست. ولی اگر یه نفری بیاد یه راهکاری بده دست من، پس فردا من توی موقعیت مشابه دوباره به مشکلی بر بخورم، آیا واقعا اون راهکار میتونه به درد اون موقعیت بخوره؟ طبیعتاً و نسبتاً پاسخ خیره. پس آگاهی که از جنس درونیات و فردیت من هست میتونه در سایر حوزه‌های دیگه به من کمک کنه. این در حقیقت یک تفاوتی بود بین کوچینگ، روانشناسی، رواندرمانی و مشاوره کسب و کار. حالا توی قسمت بعدی ما میخوایم ببینیم که آیا کوچ بودن و یادگیری مهارت‌های کوچینگ به خود فرد هم میتونه کمک کنه؟ پاسخ اینجا بله هست. در حقیقت کوچینگ علاوه بر این که میتونه به دیگران کمک کنه، میتونه باعث تحول فردی و رشد شخصی اون فرد هم بشه. خیلی از ماها باورهای محدود کننده زیادی داریم. همه انسان‌ها به واسطه انسان بودنشون دارای محدودیت و این محدودیت‌ها معمولاً از الگوهای فکری و اون باورهای محدود کننده میاد. مثل این که مثلا احساس کنیم که توی زندگی شخصیمون یا توی شغلمون گیر افتادیم، یا احساس کنیم که هیچی خوب نیست، همیشه شکست میخوریم، یا مثلا بارها شده میخواستیم یه کاری رو انجام بدیم، هی گفتیم از شنبه شروع میکنم، از شنبه رژیم میگیرم، از شنبه ورزش میکنم، هی مدام کارها رو به تعویق انداختیم، خودمون رو در یک فرس زمانی قرار دادیم. و در حقیقت وقتی که به این الگوهای فکری و باورهای محدود کننده نگاه میکنیم، انگار ما رو در یک لوپ معیوب تکرار شونده قرار دادن که ما با هر بار تکرار این عملکردها باعث ایجاد یک نوع فرسودگی روانی برای خودمون میشیم و این باعث میشه که اضطراب ما بالا بره. حالا چه بهتر که این چند دهه سریع تمام شونده رو ما با کیفیت بهتری بتونیم زندگی بکنیم. ما که نمیتونیم این الگوها و باورهای محدود کننده رو حذف کنیم. تنها کاری که میتونیم بکنیم اینه که تعدیلشون کنیم و سریعتر ازشون رد شیم. خبر خوب این هستش که یادگیری مهارت‌های کوچینگ میتونه در تحول فردی و رشد شخصی ما هم بهمون کمک کنه. حالا چطوری؟ خیلی وقتا زمانی که ما بر اساس همون عادت‌های قدیمی یک رفتاری داریم که این رفتار مناسبی نیست یا رفتار مؤثری نیست، ما دچار خود سرزنشی میشیم. دیدی دوباره عقب افتادی، دیدی دوباره به قولت پایبند نبودی، دیدی کارتو به تعویق انداختی و این دیدی ها و این خود سرزنشی زیادی که ما میکنیم عملاً باعث چی میشه؟ باعث این میشه که ما میزان اضطرابمون بالاتر بره و همزمان که ما اضطرابمون بالاتر میره و احساس ناخوشایندی از این افکار خود سرزنشی داریم، خب طبیعتا رفتار مؤثری هم نخواهیم داشت و هی این چرخه تکرار میشه. حالا مهارت‌های کوچینگ به ما یاد میده که خب عزیز من، سالهاست تو داری این رفتار رو تکرار میکنی و سالهاست تو داری خودتو سرزنش میکنی. آیا نتیجه مثبتی داشته؟ آیا تغییری دیدی؟ خب خیر. پس انگار رفتار تو رفتار مؤثری نیست، بیا رفتار رو عوض کن. به جای این که من بیام خودم رو سرزنش کنم، یاد میگیرم که افکارم رو به چالش بکشم. مثلا اینجا چی باعث میشه که کارامو عقب بندازم؟ چه باوری باعث شده که من فکر کنم این کار سخته یا ترسناکه؟ اگه قرار باشه فقط یک قدم کوچیک بردارم، اون قدم کوچیک چی میتونه باشه؟
انگار اینجا کوچینگ به ما کمک میکنه یادگیری مهارت‌هاش که به جای موندن توی اون لوپ معیوب خود سرزنشگری که باعث ایجاد احساس ناخوشایندی در ما میشه، ما بیایم با به چالش کشیدن افکارمون از طریق پرسشگری پاسخهای جدیدی رو از درون خودمون کشف کنیم. پاسخهایی که شاید به ما کمک بکنه این احساس ناخوشایند ما تغییر بکنه. شاید اون فرسودگی روانی و اضطراب رو برای ما پایین بیاره. شاید به ما کمک بکنه از این چرخه معیوبی که سالهاست توشیم خارج بشیم و بتونیم یک رفتار یا یک اقدام مؤثرتری رو در حقیقت برای خودمون طرحریزی کنیم. خیلی وقتا ممکنه که ما دچار سردرگمی و دودلی و تردید در تصمیم گیری هامون باشیم. هر زمانی که قراره در مورد موضوعی تصمیم بگیریم انقدر مرددیم و تردید داریم که اصلا از ترس این تردیده سمتش نمیریم. اینجا باز مهارت کوچینگ با مدل چرایی عمیق میتونه به ما کمک بکنه که بیایم از این قسمت رد شیم. به این نوع رفتار کردن با خودمون که فکرهامون رو به چالش میکشیم میگیم سلف کوچینگ. یعنی من با یادگیری مهارت‌های کوچینگ میشم کوچ درونی خودم و سعی میکنم به خودم کمک کنم که از پس این افکار در بیام و در حقیقت یک اقدام مؤثرتری رو برای خودم طرحریزی بکنم. حالا ممکنه اینجا سوال پیش بیاد که خب الان یعنی اگر من این مهارت‌های کوچینگ رو یاد بگیرم دیگه هیچ مشکلی نیستش؟ یعنی دیگه من از پس تمام چالش‌ها و موانعم برمیام با همین روشی که شما گفتید اینجا همه چی به قول معروف گل و بلبله؟ میخوام بگم خیر، حتما که اینطور نیست. همونطور که گفتم همه ما به واسطه انسان بودنمون یک سری محدودیت‌ها و نقاط کوری داریم که گاهن به قدری اونها رو ممکنه انکار کرده باشیم که اصلا نبینیمشون یا نخواهیم که ببینیمشون. اینجا لازمه که فرد دیگری ما رو از بیرون ببینه و به ما کمک بکنه که ما بتونیم از این چالش‌ها و موانع راحت‌تر رد شیم. در حقیقت تسهیلگر مسیر پیشرفت ما باشه. همونطور که یک روانشناس به روانشناس دیگری برای بررسی موضوعات درونی ترش نیاز داره، یک کوچ هم گاهن به این مسئله نیاز داره که با کوچ دیگری کار کنه. ممکنه این سوال برای شما پیش بیاد خب پس چه کاری مهارت‌های کوچینگ رو یاد بگیریم؟ میریم کوچ میگیریم دیگه. پاسخ اینجا اینه که وجه تمایزی است بین کسی که مهارت‌های کوچینگ رو بلده و فردی که این آشنایی رو با این مهارت‌ها نداره. اولین و پررنگ‌ترین وجه تمایز اون خودآگاهی و شفافیتیه که من نسبت به خودم پیدا می‌کنم. ممکنه من این بینش و آگاهی رو به اون حلقه معیوب پیدا بکنم. شاید نتونم خودم ازش رد شم و نیاز به کمک داشته باشم، اما خیلی سریعتر از فردی که این مهارت‌ها رو نداره یا خودآگاه نیست من بر این مسئله واقف میشم و باعث میشه که من سریعتر بتونم ازش رد بشم، سریعتر کمک بگیرم، میزان اضطراب و فرسودگی روانی من کمتر بشه. پس انگار زمانی که من میام سرمایه گذاری میکنم روی تحول فردی خودم، روی رشد شخصی خودم، ثمره اون زندگی با کیفیت تری است. از چه جنسی؟ از این جنس که من نسبت به خودم خودآگاه ترم، در موقعیت‌های چالش برانگیز و موانع دچار فرسودگی روانی کمتری میشم، دچار اضطراب کمتری خواهم شد و خیلی سریعتر میتونم از این موقعیت‌ها بیرون برم. در قسمت بعدی میخوایم ببینیم که آیا کوچینگ همونطور که به تحول شخصی و رشد فردی ما کمک میکنه آیا میتونه در مسیر شغلی ما هم تاثیرگذار باشه؟ بله. کوچینگ علاوه بر این که روی خودآگاهی و تحول فردی ما تاثیرگذار هستش، روی رشد شخصی ما هم و تاثیرگذار روی رشد مسیر شغلی ما هم تاثیرگذار هستش. حالا چرا؟ تحقیقات نشون داده سازمان‌هایی که فرهنگ کوچینگ رو توی خودشون رشد دادن 23% بهره‌وری بهتری دارن نسبت به سازمان‌هایی که در حقیقت همون فرهنگ سنتی قبلی رو داشتن.
از طرفی این افرادی که با مهارت‌های کوچینگ آشنا هستن و تسلط دارن روی این مهارت‌ها 70% اعتماد به نفس و در حقیقت کیفیت عملکردشون بالاتره. این چیزیه که تحقیقات نشون داده. و حالا چیزی که اینجا مهمه چیه؟ اینه که تو دنیای امروز سازمان‌ها معمولاً دنبال کارکنانی هستن که علاوه بر مهارت‌های فنی دارای این مهارت‌های نرم هم، یعنی همون سافت اسکیل ها باشن. این مهارت‌های نرم چیه که تو کوچینگ ما یاد میگیریم؟ برقراری ارتباط مؤثر، شنیدن فعالانه، حل تعارض، مدیریت استرس و اون نحوه فکر کردن استراتژیک و رشد و خودآگاهی فرد هستش. وقتی یک پرسنلی، یک کارمندی نسبت به این مهارت‌ها تسلط کافی داشته باشه، به تبع در مواجهه با ارباب رجوع یا مشتریان میتونه ارتباط مؤثرتری برقرار بکنه و نتیجه بهتری بگیره. حالا اتفاقی که اینجا میفته چیه؟ علاوه بر این که ما میتونیم یک فضای شغلی مناسبتری برای خودمون یه جورایی بسازیم و خلق بکنیم، کوچینگ میتونه مسیر شغلی ما رو از حالت تصادفی به یک مسیر شغلی مشخص تبدیل کنه. یعنی چی؟ خیلی از ماها که الان اینجا نشستیم و داریم این وبینار رو گوش میدیم، ممکنه به خاطر نظر والدینمون وارد یک سری رشته ها و مشاغل شده باشیم، یا ممکنه از طریق مشاهده این که فلانی از فلان شغل داره خیلی درآمد خوبی در میاره، پس منم برم و پیرو راه او باشم، توی این مسیر قدم گذاشتیم. اما چیزی که اینجا خیلی مهمه اینه که انگار وقتی که ما داریم اینطوری انتخاب میکنیم، استعدادها و نقاط قوت خودمون رو نادیده میگیریم. وقتی که من سالهاست دارم در یک شغلی کار میکنم، دچار روزمرگیم، هر روز خسته تر از قبلم، احساس میکنم هیچ پیشرفتی ندارم، پس اینجا انگار داره این خبر رو به من میده چیزی در تو درست کار نمیکنه. کوچینگ به من کمک میکنه که من بتونم استعدادها و نقاط قوت خودم رو بشناسم. ممکنه فردی در یک شغلی درآمد بالایی داشته باشه، اما الزاماً قرار نیستش که من هم مثل او باشم. ممکنه استعداد من و نقطه قوت من جای دیگری باشه، ارزش‌های من جای دیگری مهلت بروز پیدا بکنن. پس انگار وقتی که ما بر اساس این پترن‌های تکراری و قدیمی وارد یک رشته‌ای میشیم، وارد یک شغلی میشیم، بدون اینکه از خودمون، ارزش‌هامون، استعدادهامون و نقاط قوتمون اطلاعاتی داشته باشیم، این باعث میشه که دچار روزمرگی، خستگی مزمن، و من روی این کلمه فرسودگی روانی میخوام باز هم تاکید کنم، چون میدونم که آسیب‌هایی میزنه که خیلی وقتها واقعا ممکنه که جبران کردنش سخت باشه. پس چه بهتر ما بتونیم در مسیری قدم بذاریم که میزان این فرسودگی ها رو کمتر بکنیم و به سمتی بریم که تغییراتی رو برای خودمون خلق کنیم که کیفیت زندگیمون رو در این چند دهه سریع تمام شونده بالاتر ببره. حداقل با یک رضایت درونی بتونیم زندگی بکنیم و کمی از این زندگی که حتما که سخت و دارای رنجه بتونیم یکم بهتر و نرمتر باهاش کنار بیاییم. در قسمت بعدی میخوام در مورد یک موضوع خیلی جذاب و جالب باهاتون صحبت کنم: ارتباط کوچینگ و نوروساینس. خب ما تا الان چیزی که با هم بررسی کردیم تعریف کوچینگ بوده، تفاوتش با رویکردهای مختلف بوده. اومدیم گفتیم که کوچینگ چطوری به رشد و تحول فردی کمک میکنه، از طرفی چطوری میتونه باعث ایجاد تحول شغلی ما بشه. حالا الان میخوایم ببینیم که یکی از بزرگترین مشخصه های کوچینگ، که خب این ادعا شده که کوچینگ باعث ایجاد تغییرات پایدار میشه، نه تغییرات موقت. آیا واقعا این ادعا درسته؟ چی شده که این حرف رو میزنن در مورد کوچینگ؟ میخوام در مورد این قسمت حالا با شما صحبت بکنم.
خب همه ما میدونیم مغز ما در حقیقت به طور طبیعی به سمت عادتهای قدیمی و الگوهای فکری آشنا میره و خب عملا تمایلش اینه که تو اون فضای امنه بمونه و ترکش نکنه. از کودکی یعنی از زمانی که ما به دنیا میایم و عملا دیگه بعد از اون قسمتی که حالا مرحله‌ای که رد میشه و پردازش ذهنی ما شروع به کار میکنه و ما با کنجکاوی میخوایم محیط اطراف رو بشناسیم و از طریق یادگیری مشاهده‌ای سعی میکنیم که از رفتارهای پدر و مادرمون، محیطهای مختلفی که توش هستیم، چیزهایی رو الگو برداری بکنیم. یک سری مسیرهای عادتی در ذهن ما، مسیرهای عصبی در حقیقت شروع به شکل گیری میکنه که ما بهش میگیم رفتار قالبی. هرچی بیشتر میگذره و ما هرچی بیشتر این رفتارهای عادتی رو تکرار میکنیم، این مسیر عصبی در مغز ما قوی تر میشه. و جالبه بدونید که به میزانی که این مسیر عصبی در مغز ما قوی تر بشه، اون رفتار عادتی خودکارتر اتفاق میفته. حالا من بیام یه مثالی براتون بزنم. من میدونم که این مثال خیلی مثال آشناییه و حتما که همه شما، بیشتر شما فکر کنم که رانندگی کردن رو تجربه کردید. خب موقعی که ما میخوایم بریم رانندگی رو یاد بگیریم، اتفاقی که میفته چیه؟ تو روزای اول علاوه بر این که حواسمون به این هست به کسی نزنیم یا کسی بهمون نزنه، خیلی توجه میکنیم که گاز کجاست، ترمز کدومه، چجوری دنده عوض کنم، حالا رو دنده چند برم، به صدای موتور گوش میکنیم. وقتی که به مرور این رفتار هی تکرار میشه، این مسیر عصبیش توی مغز ما داره شکل میگیره. با تکرارها و تمرینهایی که ما روی رفتار رانندگی کردن داریم، این مسیر عصبی در مغز ما قوی میشه و این رفتار رانندگی کردن به صورت خودکار از این به بعد برای ما اتفاق میفته. حتما تجربهش رو داشتید دیگه. مثلا توی پارکینگ سوار ماشین شدید و بعد بدون اینکه اصلا متوجه مسیر باشید رسیدید به اون مقصدی که میخواستید و انگار رفتار رانندگی کردن به صورت خودکار در شما اتفاق افتاده، بدون اینکه به این فکر کنید که کی باید دنده عوض کنم، کی ترمز کنم، گاز کدوم بود، به صدای موتور حتی بعضی وقتا گوش بدم. حالا اینجا چه اتفاقی میفته؟ آن چیزی که ما ازش به عنوان باورهای محدود کننده و الگوهای فکری تکرار شونده یاد میکنیم چیزی نیست جز مسیرهای عصبی که در مغز ما وجود داره. یه اصطلاحی هست به نام نورولاستیسیته که در حقیقت میگه که مغز قابلیت تغییر و تطبیق داره. یعنی چی؟ یعنی درسته که این مسیرهای عادتی در طول زمان در مغز ما شکل گرفته، اما این قابلیت هست که این مسیرها جمع بشن و مسیرهای جدیدی به جای اونها پایه‌ریزی بشن. حالا موضوع چیه؟ موضوع اینه که چطوری قرار این اتفاق بیفته؟ کوچینگ چجوری داره همچین ادعایی میکنه که میتونه تغییرات پایداری برای ما به وجود بیاره و تغییرات موقتا نیست؟ بیاید یه مثالی رو با هم ببینیم. تصور کنید یه فردی رو که توی یک سازمانی کار میکنه. مدیرش هر زمانی که از اون میخواد که یک کار جدیدی رو انجام بده، یه پروژه جدیدی رو بهش بده که انجام بده، بدون اینکه اون پروژه رو بررسی کنه ردش میکنه. میگه نه من انجامش نمیدم. حالا فکرش چیه؟ فکرش اینه که برای من سخته، من تجربه کافی ندارم، من شکست میخورم، من نمیتونم از پسش بر بیام. حالا اگر بخوایم از نظر نوروساینس این قسمت رو بررسی کنیم، همونطور که گفتم انگار مغز این فرد عادت کرده که به صورت خودکار از چالش‌ها و موانع فرار کنه. مسیر عصبیش طوری شکل گرفته که زمانی که با موضوعات جدید مواجه میشه، بدون اینکه بخواد اونها رو امتحان کنه یا حتی ارزیابی کنه، ازشون اجتناب میکنه. حالا اتفاقی که تو جلسات کوچینگ میفته چیه؟ این خیلی مهمه. ما گفتیم که طی جلسات کوچینگ، کوچ با اون همراهی و تسهیلگری که داره میاد به ما کمک میکنه با اون فرایند پرسش محورش افکار ما رو به چالش میکشه. مثلا اگه این کار راحت بود چطور انجامش میدادی؟ تجربه قبلی داری
که یه کاری برای جدید بوده رفتی انجامش دادی و موفق شدی؟ اینجا چی ضمانت میکنه که تو شکست میخوری؟ انگار زمانی که ما این سوالها رو از فرد میپرسیم، او رو دعوت میکنیم به جای استفاده از اون مسیرهای قدیمی که ناشی از ترس و اجتناب بودن، به دنبال پاسخهای جدیدی بگرده. پاسخهایی که با حفظ فردیت اوست و داره از درون او بیرون میاد. ما میدونیم که در انتهای هر جلسه کوچینگ مراجع یک اقدامی تعریف میکنه با توجه به آگاهی که در طول جلسه براش اومده. این اقداما چی کار میکنن؟ من بهشون میگم اقدامک. اینا ایجاد یک ریز عادت هایی میکنن که این ریز عادت ها رو وقتی ما هی تکرار میکنیم و تمرین میکنیم، باعث میشه مسیر عصبی جدیدی در مغز ما شکل بگیره و انگار این مسیر عصبی جدید آروم آروم مانع از این میشه که ما برگردیم رو اون الگوی ترس و اجتنابی که قبلا داشتیم. من میفهمم که جمع کردن این مسیر عادتی قدیمی سخته. اصلا اینجا این ادعای زرد رو ندارم که راحته. بله سخته، اما شدنیه. موضوع اینه که من میل به تغییر و مسئولیت پذیری و تعهدم به مسیر رشدم چقدره؟ حتما که شدنیه. به مرور زمان، زمانی که شما این ریز عادت‌ها رو تکرار میکنید، تبدیل به یک مسیر عصبی جدید میشه که باعث میشه اون مسیر عصبی قبلی آروم آروم از اون قدرتش کاسته میشه. اینجا 2 تا اتفاق میفته. یا اون مسیر عصبی به صورت کامل از بین میره، یا انقدر زورش کم میشه که ما اصلا تمرکز و فوکس عملکردهامون روی این مسیر عصبی جدیده. گاهی وقتا ممکنه تو یک سری موقعیت‌ها ما یه فلش بکی بزنیم، ولی به نفع این مسیر عصبی جدید ما عملکردمون رو در بیشتر موقعیت‌ها بهبود دادیم. پس انگار کوچینگ به ما اینجا کمک میکنه با اون فرایند پرسش محوری که داره، به ما اینجا کمک میکنه که ما بتونیم ریز عادت‌هایی برای خودمون از جنس خودمون تعریف کنیم. من اینجا خیلی به این کلمه میخوام حساس باشم و اشاره بکنم، چون چیزی که از درون من میاد حتما که همسو با ارزش‌های منه و حتما که میتونه منجر به یک اقدام مؤثری در من بشه. چرا که اگه من مثلا توی جلسه به مراجعم بگم خب الان مثلا تو فلان عادت رو داری، برای اینکه بخوای ازش رد بشی بیا برو فلان کار رو انجام بده. این فلان کار رو انجام بده مال کیه؟ خب مال منه. بر اساس تجربه، دانش و ارزش‌های من تحریزی شده. این فلان کار به من جواب داده و حتما که اینجا فردیت اون آدم رو من نادیده گرفتم. و در حقیقت کوچینگ با اعتبار بخشی به توانمند بودن فردیت اون آدم باعث ایجاد انگیزه در اقدام میشه و عملاً باعث میشه که او اعتماد به نفس بالاتری نسبت به خودش و توانمندیاش داشته باشه. حالا من اینجا میخوام ازتون خواهش کنم دوستان عزیزی که همراه ما هستید یک تمرین عملی کوچیک با هم انجام بدیم. این تمرین عملی کوچیک نیاز به یک کاغذ و خودکار داره و بعد اگر که شد تایم داشتیم حتما از تجربه هاتون خواهم شنید. من میخوام ازتون یک جمله منفی که همیشه به خودتون میگید رو بنویسید. مثلا من برای فلان کار ساخته نشدم، من همیشه تو تصمیم گیری مشکل دارم، من هیچ وقت نمیتونم در جمع صحبت کنم. این جمله منفی که همیشه به خودتون میگید یا اکثر میگید، این جمله هر چیزی که هست. اینو میتونید روی ورق برای خودتون بنویسید. صدا کمه. من فکر میکنم دوستانی که صداشون کم هستش اگر با هندزفری بتونن گوش بدن این بهشون کمک بکنه، چون برای عده کمی از دوستان این اتفاق افتاده و من بابتش متاسفم که صدا رو کم دارید.
خب اگر که نوشتید اینجا میخوام دعوتتون کنم یک بار این جمله رو بخونید و احساسی که این جمله نسبت به شما ایجاد میکنه بنویسید. وقتی میگی مثلا من از پس هیچ کاری بر نمیام یا من همیشه شکست میخورم، چه احساسی نسبت به خودتون پیدا میکنید؟ این احساس رو هم لطفاً بنویسید. در مورد صدا من نمیدونم پشتیبانی میتونید صدا رو بیشتر بکنید یا فقط برای عده‌ای مشکل داره؟ آقای اعتمادفر عزیز که همراه ما هستن. مرسی، ممنونم. خب دوستان عزیزم، الان میخوام این جمله‌ای که در مورد خودتون نوشتید رو تبدیلش کنید به یک جمله مثبت. مثلا فردی که میگه من هیچ وقت نمیتونم در جمع صحبت بکنم، جمله مثبتش میشه چی؟ جمله مثبتش میشه من هنوز برای صحبت کردن در جمع ماهر نیستم، اما میتونم اونو تمرین کنم و یاد بگیرم. یعنی به جای یک جمله امری منفی ما بیایم یک جمله‌ای که خیلی مثبت اندیشی زرد نداشته باشه و واقع بینانه باشه. دقت کنید، این خیلی نکته مهمیه. همیشه زمانی که میخواید یک جمله منفی رو به یک جمله مثبت تبدیلش بکنید، از زبانی استفاده کنید که مغز شما پذیرای اون باشه. یعنی چی؟ یعنی نه بیش از اندازه غیر واقع بینانه باشه و بزرگ باشه، نه بیش از اندازه ضعیف باشه که باز دوباره شما رو برگردونه رو همون جمله منفیه. یک جمله خیلی واقع بینانه که اون رو تبدیلش کنه به یک جمله مثبت. وقتی این جمله مثبت رو نوشتید، یک بار این جمله رو برای خودتون بخونید و حالا احساسی که این جمله به شما نسبت به خودتون میده رو بنویسید لطفاً. خب امیدوارم که همه نوشته باشن. اتفاقی که میفته اینجا چیه؟ اتفاقی که میفته اینه که من میخوام یک نگاهی بکنید به تفاوت احساسی که شما نسبت به خودتون داشتید. ببینید این احساس چقدر تغییر کرده. اینجا چی میخوام بگم؟ اینجا میخوام بگم که توجه کنید که شما در طول روز و در طول زندگیتون با چه القاب و کلماتی با خودتون صحبت میکنید. و اگر این کلمات تغییر بکنه و از اون حالت منفی و آزاردهنده به حالت مثبت‌تر و واقع بینانه تری تبدیل بشه، احساس شما نسبت به خودتون چقدر تغییر میکنه؟ چقدر انگیزه اقدام کردن در شما برای رفع این چالش بالاتر میره؟ انگار گاهی وقتی که من یک جمله امری منفی صرف به خودم میگم، خودم رو توی اون موقعیت گیر میندازم و اصلا کلاً مغز ما حساسیت به تغییر داره. او براش خوبه که تو همون عادتهای قدیمی بمونه. چرا همیشه میگن که در حقیقت ترک کردن اون فضای امن سخته؟ از فضای امنت بیا بیرون. اینو حتما شنیدید دیگه، هم توی سوشال مدیا خیلی زیاده، هم حالا تو کتاب ها خیلی خوندینش، هم تو دوره ها خیلی مطمئنا شنیدید. چرا سخته؟ چون حساسیت مغز به تغییر خیلی بالا و اون هر مانع ذهنی برای شما ایجاد بکنه که شما رو تو اون مسیر قدیمی نگه داره. اما اینجا چیزی که میتونه کمک بکنه که شما اون مسیر عادتی رو در حقیقت پرورشش بدید و بسازیدش یک مسیر عادتی جدیدو،
اینه که بیاید از کلمات متفاوت تری استفاده کنید. همیشه یادتون باشه ما قسمت زیادی از وجودمون هیجان و احساس، بهش بگیم ایموشن، و تأثیری که هیجان‌ها و احساسات ما روی عملکردهای ما میذارن خیلی جلوتره. پس انگار وقتی من کلماتی استفاده میکنم که میتونه این ایموشن و هیجان منو تعدیل بکنه یا بهتره بگم تصحیح بکنه، این منجر به یک اقدام یا عملکرد مؤثر میشه. انگار اینطوری نیستش که من نمیتونم، من میتونم اما نیاز به تمرین دارم. انگار این خودش یک دلگرمیه، انگار این سیستم فکری و مسیر عصبی من رو داره قلقلک میده. حالا فکر کن شاید تونستی راهی براش پیدا بکنی. تو جلسات کوچینگ و روان درمانی عملا این اتفاق میفته. وقتی که مراجع میگه نمیدونم، اگه حسنی چی؟ بیا تصور کن اگر میتونستی این کار رو بکنی چه اتفاقی برات میافتاد. پس انگار ما اگر این مهارت ها رو یاد بگیریم که بتونیم با تمرین بکنیم، این باعث میشه میزان در حقیقت اون خودآگاهی ما نسبت به خودمون بالاتر بره و بیشتر بشه. خب بریم در مورد اثر بخشی کوچینگ در سطح جهانی صحبت بکنیم که در سطح جهانی کوچینگ چطوری اثر بخشی داره میکنه و آیا واقعا این رویکرد موثری هست یا نه. ICF که International Coaching Federation اولین انجمنی هستش که در حقیقت اومد کوچینگ رو در امریکا پایه‌گذاری کرد. گزارشی داده که بیش از 2.8 میلیارد دلار ارزش بازار کوچینگ رو به رشد و حتی فراتر هم رفته و این نشون میده که کوچینگ نه تنها یک روش لوکس برای افراد موفقه، بلکه یک ابزار کاربردی و اثبات شده است که ما بتونیم عملکردمون رو بهبود بدیم و بهره‌وریمون رو بالاتر ببریم و همزمان روی توسعه فردی ما هم کار میکنه. جالبه بدونید شرکت‌های بزرگی مثل گوگل، اپل و مایکروسافت دارن از کوچینگ استفاده میکنن. حالا هر کدومشون در قسمت‌های مختلف و به شیوه‌های گوناگونی. مثلا اگر بخوام بگم گوگل در برنامه توسعه رهبریش داره از در حقیقت کوچینگ استفاده میکنه برای اینکه بتونه مهارت‌های تصمیم گیری رو در سازمانش بهبود بده و مایکروسافت کوچینگ رو به عنوان یک مهارت اصلی داخل سازمان خودش برده و اصلا جلسات کوچینگ داخلی دارن. ما تو خود ایرانمون هم خیلی از سازمان‌ها هستند که هم مدیرانشون رو مسلط میکنن به مهارت‌های کوچینگ، هم اصلا جلسات کوچینگ داخلی برگزار میکنن که این خب باعث ایجاد بهره‌وری بالا میشه. انگار که همه با هم همزبان هستند. وقتی که همه از یک مهارت در زمینه توسعه فردی یه جورایی بهره بردن، همدیگر رو بهتر و موثرتر میشنون. و شرکت اپل هم برای تقویت نوآوری و رهبری بین کارمندان خودش از کوچینگ استفاده میکنه. جالبه بدونید که افراد مشهوری مثل اوپرا و بیل گیتس هم کوچ دارن و اتفاقا اوپرا میگه که یک کوچ داشتن یکی از بهترین تصمیم هایی بود که من برای زندگی حرفه‌ای و شخصی خودم گرفتم و بیل گیتس معتقده که همه افراد موفق باید کوچ داشته باشن و خیلی جالبه که میگه ما همیشه به کسی نیاز داریم که با دیدگاه متفاوت تری در حقیقت به ذهنیت ما به ما کمک کنه که ما به ذهنیتمون نگاهی بیاندازیم و این به نظر من یکی از بهترین دستاوردهایی که کوچ داشتن یا یادگیری همون مهارت‌های کوچینگ میتونه برای افراد داشته باشه. خب چرا کوچینگ در دنیا محبوب شده؟ این هم خیلی موضوع مهمی هستش که چرا کوچینگ در دنیا محبوب شده. خب طبیعتاً در دنیایی که تغییرات خیلی سریع اتفاق میافتن و رقابت خیلی شدید هستش، سازمان‌ها دنبال افرادی هستن که همونطور که گفتیم علاوه بر اون مهارت‌های فنی که دارن، مهارت‌های نرم یا همون سافت اسکیل ها رو هم به صورت قوی بهش تسلط داشته باشن، چون عموما نیروی انسانی در هر سازمانی میتونه کمک کنه که اون سازمان به بهره‌وری بالایی برسه یا برعکس
پس انگار این کمک میکنه اینجا که بتونیم سازمان قوی‌تر و رو به رشدتری داشته باشیم. حالا یه چیز جالبی که اینجا هست، تحقیقات نشون داده که سازمان‌هایی که مدیرانشون مسلط به مهارت‌های کوچینگ هستن تیم‌های قوی‌تری دارن و نرخ خروج نیروی انسانی خیلی کمتره. چرا اینطوریه؟ علت اینه که وقتی که یک مدیر به این مهارت‌های نرم یا همون رویکرد کوچینگ مسلطه، به جای اینکه یک دستور دهنده محض باشه، میاد به حرف پرسنلش گوش میکنه، نظرات اونها رو معتبر میدونه، در حقیقت به ارزش‌های اونها احترام میذاره و این باعث ایجاد انگیزه در اون پرسنل و کارکنان میشه و باعث میشه که اونها با انگیزه و تمایل بیشتری در اون سازمان عملکرد خودشون رو به اجرا بذارن و این خودش باعث توسعه و افزایش بهره‌وری در عملکرد میشه. حالا یه نکته خیلی مهمی که اینجا میخوام در موردش صحبت کنم که اینکه چرا کوچینگ در دنیا محبوب شده، اگر که توجه کنید نقطه آسیب پذیری همه ما انسان ها در یک واژه به نام رابطه خلاصه شده. چرا رابطه؟ شما اگر یک نگاهی بندازید میبینید که هر چه که میرسد از روابط ما بر ما میرسد. روابط ما با خودمون، با خانوادهمون، با پارتنرمون، با همسرمون، با مدیرمون، با کارمندمون. پس انگار زمانی که کیفیت روابط من یک کیفیت قابل قبولی در تمام سطوح باشه، من میتونم بگم یک رضایتمندی و خوشنودی نسبی از این زندگی دارم. اما چیزی که داریم میبینیم این روزا و حالا شاید هم قبلتر، ولی شاید من فکر میکنم این روزها بیشتره، کیفیت روابط خیلی اومده پایین. انگار آدم ها دیگه نمیتونن با هم خوب صحبت کنن، همدیگر رو درک کنن. زبان مشترک بین آدم ها کم شده. وقتی که شما به این مهارت های نرم در حقیقت دسترسی پیدا میکنید، یعنی چی؟ یعنی شنونده فعال هستید. شنونده فعال بودن یعنی چی؟ یعنی اینکه من بدون اینکه او رو قضاوت کنم دارم او رو میشنوم. قبل از اینکه به دنبال پاسخ بگردم، بدون هیچ ذهنیت و پیش‌فرضی او رو میشنوم و این از سوء تفاهمات و تعارضاتی که در دل روابط اتفاق میفته جلوگیری میکنه. پس انگار این یادگیری مهارت‌های کوچینگی یا همین مهارت‌های نرم چقدر میتونه به بهبود ارتباط مؤثر من کمک کنه و انگار این ارتباط مؤثری که من میتونم توی روابطم داشته باشم همزمان وصل به حال درونی و رضایت درونی من و اون خوشنودیه. ممکنه اینجا سوال پیش بیاد که خب باشه، اصلا من الان این مهارت‌های کوچینگم یاد گرفتم، ارتباطاتم هم نسبتاً درست کردم، این شرایط و وضعیت رو چیکار کنیم؟ من همیشه میگم که اگر ما اینطوری تصور بکنیم که ما همزمان داریم در دو تا محیط زندگی میکنیم، یک محیط بیرونی بالقوه و یک محیط درونی بالفعل. حالا این یعنی چی محیط بیرونی بالقوه و محیط درونی بالفعل؟ بالقوه بودن از این جهت که وقتی من میگم محیط بیرونی بالقوه یعنی من هیچ کنترلی در تغییر این محیط نمیتونم بدم. من نمیتونم آدما رو تغییر بدم، نمیتونم وضعیت جامعه رو تغییر بدم، هیچ کاری نمیتونم بکنم و اونهایی هم که تلاش میکنن که این اتفاق بیفته و حالا اون بیرون و آدما رو تغییر بدن، میتونم بگم عملاً ایجاد خستگی مزمن برای خودشون میکنن، از نظر روانی به ویژه. پس انگار اگر من بپذیرم که من نسبت به محیط بیرونی هیچ کنترلی ندارم و توانایی تغییر این محیط بالقوه رو ندارم و بیام واقعیت پذیری رو در خودم بالا ببرم و تمرکز و فوکسم رو بذارم رو محیط بالفعل درونی، آنچه که من میتونم تغییرش بدم و کنترلش بدم فقط خودم و درونیاتم هستن. چطوری روی الگوهای فکریم کار کنم، روی باورهای محدود کنندم کار کنم، مهارت‌های نرم رو در خودم
سعی کنم که توسعه بدم و قوی تر بکنم. حالا چه فایده ای داره اینا؟ خب فایدهش اینه که شما هم کیفیت روابطت بهتر میشه، همین که فرسودگی روانیت میاد پایین. انگار در تعامل مؤثرتری با خودت و دنیا هستی. با رنج کمتری در این زندگی میتونی دووم بیاری و در مسیرت قدم بذاری. تا کی ما قراره که بجنگیم که دیگران رو تغییر بدیم یا شکایت کنیم و در نقش قربانی باشیم؟ در نقش قربانی بودن چه کمکی تا الان به من کرده؟ انگار همه چیز از خود من شروع میشه. من اگر بتوانم از دیدگاه متفاوت‌تری انسان‌ها رو ببینم و درک کنم و بشنوم، این تنها دستاوردش اینه که به من کمک میکنه که بتونم زندگی با کیفیت تری داشته باشم. بهتر بتونم در این مسیر قدم بردارم، رنج کمتری رو تحمل بکنم. پس انگار زمانی که ما به افراد توصیه میکنیم که روی رشد و خودآگاهی خودتون سرمایه گذاری بکنید و بیاید در حقیقت این قسمت رو سعی کنید بالنده تر بکنید، تنها به این علته که من بتونم کیفیت زندگیم رو بالاتر ببرم. خیلی وقتا ممکنه که ما با توجه به این که همه این کارها رو میکنیم، بعضی وقتا ممکنه که باز دوباره تو اون موقعیت ها گیر بکنیم، باز دوباره تو اون چالش ها بیفتیم، باز دوباره اون موانع برای ما تکرار بشه. اما همونطور که گفتم، تفاوت این موقعیت با اون موقعیتی که من خودآگاهیم پایین تر بوده چیه؟ اینه که من به محض اینکه دارم نشانه ها رو میبینم برای رفعش دست به اقدام میزنم. به قول معروف اینطوری نیستش که این نشانه ها و موقعیت های آسیب زننده بیاد جون منو بگیره، بیاد منو تو خودش گیر بندازه. این خودآگاهی به من کمک میکنه یا درخواست کمک بکنم یا سریعتر بیام از این مسیر رد بشم و عبور بکنم. و حتما که همراهی یک کوچ یا یک روانشناس هم میتونه اینجا تاثیرگذار باشه. پس در حقیقت میتونیم در یک جمله بگیم که کوچینگ فقط یک مهارت نیست، بلکه یک سبک زندگی هستش. همینطور که در طول وبینار ما در حقیقت این قسمت های مختلف رو با هم بررسی کردیم، شما حتما متوجه شدید که کوچینگ در حوزه های متفاوت و مختلفی میتونه به شما کمک بکنه که بیاید و در حقیقت اون روی رشد و تحول فردیتون کار کنید، روی تحول شغلیتون کار کنید، ارتباطاتتون رو کیفیتش رو بالاتر ببرید و انگار یک سبک زندگی جدیدی به شما میده. البته که من معتقدم تا زمانی که ما چیزی رو امتحان نکنیم و تجربه نکنیم، احتمال خیلی زیاد شاید برامون باورپذیر نباشه، ولی از منی که خودم در این مسیر بودم و اومدم کوچینگ رو انتخاب کردم، از طریق کوچینگ تصمیم گرفتم مسیر تحصیلی و شغلیم رو عوض بکنم و انگار یک زندگی و سبک زندگی جدیدی برای خودم خلق کنم، بشنوید که واقعا کوچینگ میتونه معجزه زندگی هر کسی باشه، به شرط اینکه ما مسئولیت تغییر و تعهد به مسیر رو برداریم.